بر من قلم قضا چو بی من رانند، پس نیک و بدش ز من چرا می دانند؟ دی بی من و امروز چو دی بی من و تو، فردا به چه حجت هم به داور خوانند؟ تا چند اسیر رنگ و بو خواهی شد، چند از پی هر زشت و نکو خواهی شد. گر چشمه زمزمی و گر آب حیات، آخر به دل خاک فرو خواهی شد. تا راه قلندری نپویی نشود، رخساره به خون دل نشویی نشود. سودا چی پزی تا که چو دل سوختگان، آزاد به ترک خود نگویی نشود. رباعی ها از عمر خیام.